تاریخ اروپا، مخصوصا تاریخ اروپای مدرن، از تاریخ مسیحیت جدا نیست. نمیشه از یکی سر در آورد بدون دونستن اون یکی، اصلا شدنی نیست واقعا. بجز این، تاریخ مذهب در اروپا فقط هم موضوع دینی نیست، موضوع تاریخ هم هست، موضوع سیاست هم هست، موضوع تاریخ علم هم هست، موضوع تاریخ فرهنگ و معماری و هنر و اینها هم هست. چون در قرنهای گذشته این چیزا در اروپا بیشتر روی بستر فرهنگ مسیحی زندگی کرده و تغییر کرده. برای همین فرهنگ غرب وقتی میگیم، مخصوصا در قرنهای گذشته، در واقع داریم از فرهنگ مسیحیت صحبت میکنیم. این ویدیو البته درباره مسیحیت میگیم در غرب، ولی درباره اروپاست، درباره هویت اروپایی که خیلی نزدیک به داستان مسیحیت و به فرهنگ مسیحیت. و این جدا هم هست از وضعی که امروز مذهب در اروپا داره. اول اصلا یه نگاه بکنیم به وضع امروز مذهب در اروپا تا بعد برسیم سر قصه خودمون. امروز خلاصه قصه اینه که مذهب داره در اروپا افول میکنه، اثرش کمتر شده از گذشته و به نظر میاد داره همینطوری کمتر هم میشه. یعنی مثلا اثر واضحش اینه که آدمای کمتری میرن کلیسا، آدمای کمتری هستن که میگن دین در زندگی روزانه ما نقش مهمی داره. و این یه روندیه که مدرن شدن باعثش شده به نظر میاد و خیلی هم به نظر نمیاد که بنای تغییر کردن داشته باشه. داره در یه جهت مشخصی میره. اروپا داره سکولارتر میشه. اینو از کجا میگیم؟ از اینجا که در بیشتر کشورهای اروپایی وقتی با آدمای مثلا 30 ساله، 40 ساله، 50 ساله نگاه میکنی، میبینی از پدر مادرشون در اون سنا کمتر مذهبی هستن. یعنی نسلی که مذهبی تر بودن مسن میشن و از دنیا میرن و نسلی که جایگزینشون میشه کمتر مذهبی هن. اتفاقی که چند دهه است در اروپا داره میفته و فقط هم مسئله نیست که جوونا کمتر مذهبی هستن از مسن‌ترها، این جابجایی داره اتفاق میفته. اروپایی که وقتی مثلا شما فرهنگش و هنرش و قوانینش رو، جامعهش و فلسفهش رو اینا رو نگاه کنی، میبینی که خیلی تحت تاثیر مذهب ساخته شده و تحت تاثیر مذهب بوده، مخصوصا مسیحیت که میگم تاریخ اروپا واقعا در هم تنیده است با تاریخ مسیحیت، ولی الان به سمت دیگری داره میره. نمونه سوئد رو ببینیم. در سوئد سال 2000 که خیلی وقت پیشم نیست، بیش از 80% جامعه عضو کلیسا بودن، یعنی ثبت نام کرده بودن عضو کلیسا بودن. حالا این به معنی نیست که خیلی مذهبی بودن ولی بالاخره یه شاخصه دیگه. سال 2008 یعنی 8 سال بعد این رسید به 72%. سال 2019 شد 56%. یا این نمودار رو ببینید، بر اساس نظرسنجی سال 2007-2008 درصد آدمایی که تو هر کشوری گفتن که مذهب در زندگیشون نقش مهمی نداره، از استونی که اون بالاست غیر مذهبی ترین کشور اروپاست تا اون پایین ترکیه و گرجستان و ارمنستان، اینا که به منطقه ما نزدیکتر هم هستن، از مذهبی ترین کشورهای اروپا هم حساب میشن. نمودارها و جدولای دیگه هم هست، هم تو این صفحه میتونید ببینید، هم یه خورده کنجکاو باشین جاهای دیگه میشه پیداشون کرد. حالا ما ترتیب‌ها و اینا رو خیلی باهاش کار نداریم، ممکنه فرق کنن، ممکنه یه خورده بالا پایین بشه، ولی روند کلی به نظر میرسه که همینه که اروپا داره سکولارتر میشه، نقش مذهب داره توش کم میشه. این جالبه به خاطر اینکه میدونیم یک زمانی چقدر در اروپا مذهب مهم بوده. حالا بجز جنگایی که با مسلمونا کردن اروپایی‌ها سر دین، سر مذهب، چقدر تو اروپا با هم جنگیدن سرش، چقدر خون همو ریختن، چقدر تکفیر کردن همدیگه رو، به سیخ کشیدن همدیگه رو زنده زنده بردن رو آتیش سر اینکه غسل تعمید مثلا کی باید انجام بشه، سر اینکه طلاق میشه گرفت یا نمیشه گرفت، سر اینکه این شراب که میگیم خون مسیحه نمادین داریم میگیم مثلا یا واقعا خون مسیحه، یا کلی اختلاف نظرهای دیگه. ولی همین اروپا انگار داره میره به سمت اینکه نقش مذهب توش کمتر میشه. نه به خاطر اینکه مذهب فایده‌ای براشون نداشته و نداره، چیزی که از مذهب داشته میگرفته جامعه خیلی ارزشمند بوده و به راحتی هم اینو جای دیگه نمیتونه پیدا کنه. هدف برای زندگی، معنی زندگی، یه امیدی که بعد از مرگ هم ادامه داشته باشه، بنیانهای اخلاقی، عدالت، اینا چیزاییه که خب مذهب کمک میکرده، اینو به جامعه میداده. ولی در فرایند مدرن شدن از این دور شده و اینها هم سعی کرده نیازشو از جاهای دیگه فراهم بکنه. حالا یه جاهایی در اروپا زودتر، سریعتر، یه جاهایی هم کنتر و
دیرتر. ما وارد چراش نمیشیم. بعضیا مثلا میگن ثروت و رونق اقتصادی انتخاب‌های مردم رو زیاد کرده و این روند اتفاق افتاده. بعضیا میگن علم آمده مثلا توضیح بهتری برای جهان به دست داده، یا دنیا به هم وصل‌تر شده، نزدیکتر شده، ایده ها و حرفا سریعتر منتقل میشن، یا امنیت مثلا بیشتر، آدما نیاز کمتری به معنویت دارن، یا حالا توضیحات دیگری که ممکنه داشته باشه. ما نمیدونیم، یعنی من نمیدونم. همین مرور تاریخیش هم اگه واقعا بخواد جامع باشه، همین مرور اتفاقاتی که افتاده وارد چرا نشدن، همین چی شده ها، همینم جامع بخواد باشه، یک تسلطی میخواد، یک دانشی میخواد که من ندارم. مطالعه من هم محدوده هم ناقصه. درباره الهیاتش که اصلا تقریبا هیچی نمیدونم، درباره تاریخش هم مطالعه‌ام کمه. ولی خب توی مشاهدات و توی آمارها میبینیم، شواهدم نشون میدن که مدرن شدن و پیشرفت کشورها در اروپا عموماً همراه شده با سکولار شدنشون. عموماً هم میگیم، چون استثناءایی هم هست. مثلا در ترکیه یا یکم قدیمتر در شوروی، در اروپای شرقی، این جاهایی که حکومتاشون یه زمانی انگار داشتن یه خورده سریعتر از جامعه و یه خورده به زور سکولار میکردن جامعه رو، بعد که قدرت چرخیده دیدیم که اقبال به دین زیادتر شده. توی این سخنرانی که من این حرفو اینجا شنیدم، ایران رو هم به عنوان مثال یه همچین جایی میگه، چون حالا اون موضوعش فقط اروپا نیست. ولی این استثناء به کنار، ما داریم درباره روند کلی حرف میزنیم، چون اونجا هم یه خورده عامل دیگه توش دخالت کرده دیگه، و داریم اینطوری بهش فکر میکنیم که اگر این روندی باشه که دیرتر و زودتر بشه پیش بینی کرد جاهای دیگه هم اتفاق بیفته، به نظرم خیلی جالبه برای ما و خیلی مهمه که ببینیم که راهی که در اروپا طی شده چطوری بوده. نه به خاطر اینکه همه جا عین این میشه، ولی به خاطر اینکه حداقل بدونیم اونجا چطوری این روند طی شد. تمرکزمون هم روی اروپاست تو این ویدیو، فعلا به آمریکا و بقیه دنیا کاری نداریم. موضوعمون مذهب در اروپاست و در واقع تاریخ مسیحیت در اروپاست که مذهب اصلی بوده و هست. اول ولی بریم عقب ببینیم اول داستان مذهب و مسیحیت در اروپا چی بوده. از دوران پیشا تاریخ، مال قبل از اختراع نوشتن بگذریم، از دوران باستارم بپریم، برسیم به قرنهای اول میلادی و زمان امپراتوری روم. جمهوری روم میدونیم تقریباً 20 قرن پیش جمع شد. جمهوری روم تمام شد، هم عصر مسیح تقریبا، و به جاش امپراتوری روم شروع شد. امپراتوری رومی که اولش سر سازگاری با مسیحیت نداشت. مسیحیت در یک گوشه ای از همین امپراتوری روم در فلسطین اون روز پدیدار شده بود، در یک شهر کوچکی به نام ناصره. بر همینم در عربی به مسیحی‌ها میگن نصرانی یا نصارا. تو فارسی هم ما همینو میگفتیم، یا ترسا میگفتیم یا نصرانی، نصارا اینا میگفتیم. تو ادبیات فارسی هم اینا رو دیدیم، ترسا زیاد دیدیم. اخیرتر انگار که مسیحی میگیم به اینا. ولی عیسی، حضرت عیسی اونجا بود، اونجا موعظه کرد و یا به عبارتی اونجا مبارزه میکرد، اونجا صحبت میکرد. اختلاف هم داشت موعظه هاش با قدرتمندان سیاسی، خود در برابر قدرت اون روز بود، در برابر جامعه یهودی اون روز بود. و بعد در 33 سالگی میدونیم که کشته شد، مصلوب شد، به صلیب کشیده شد، بر دار برده شد. و تازه اون موقع دوران رشد مسیحیت شروع شد. یعنی مسیحیت حداقل همونقدر که موضوعش تعالیم عیسی است، مرگ ایشون هم هست. اینکه عیسی چطور مرد، اصلا کشته شد یا عروج کرد، و اگه عروج کرد بدنش عروج کرد یا روحش عروج کرد یا بدنش با روحش عروج کرد، اینا حاشیه‌های داستان مسیحیت نیست، اصل قصه است. اگر عیسی به صلیب کشیده نمیشد، اصلا مسیحیت احتمالاً طور دیگری بود. حالا اینم حرفیه که داستان داره دیگه. مسیحیت برای ما که تربیت مسلمونی داشتیم یه خورده ممکنه غریب باشه این ویژگیش، و یه خورده به نظر بیاد که مثلا چرا اینقدر داستانای اینطوریش مهمه، مثلا احکام و اینا نداره. یهودیت میدونیم داره، میبینیم، ولی مسیحیان ندارن احکام و اینا. برای من کم اطلاع حداقل این تفاوت‌ها خیلی جالبه. فقط این نیست که مثلا مسلمان‌ها و مسیحی‌ها پیغمبراشون با هم فرق بکنن. تفاوت یه خورده بیشتر از این حرف هست. ولی بگذاریم. اون چیزی که اینجا به داستان ما مربوط میشه اینه که بعد از یک مدتی مسیحیت وارد اروپا میشه، وارد روم میشه. یه خورده تو ویدیوی واتیکان و ایتالیا و اینا دربارش صحبت کردیم که سنت پیتر، الان بازیلیکای بزرگ واتیکان به نامش، مقبرش اونجاست، پتروس مقدس، یکی از 12 حواری مسیح، آمد روم و مسیحیت آمد و وارد روم شد.
وارد روم شد، ولی خب ممنوع بود. خود ایشون همونجا کشته شد، واژگون بر صلیب شد و بعد از ایشون هم دوران سختی مسیحیان ادامه پیدا کرد. ممنوع بود و اینا زیرزمینی بودن، در حالتی که حالا خود دین هم هنوز شکل نگرفته. درست معلوم نیست اصلا مسیحیت یعنی چی. تو اون قرن‌های اول نشستن تدوین کنن که وقتی که میگیم عیسی منظورمون چیه، دقیقاً چیه. الهیات مسیحیت هنوز شکل نگرفته، ولی ممنوعه و به سختی در روم سرکوب میشه، در امپراتوری روم. و بعد از چند سال ممنوعیت و آزار و تعقیب و مجازات و کشته شدن مسیحیان، نهایتاً در قرن 4 میلادی میدونیم مسیحیت از دینی که ممنوع بود در روم تبدیل میشه به تنها دینی که حالا دیگه مجازه در روم. سال 380 در زمان کنستانتین، اولین امپراتور روم که مسیحی میشه، یه اتفاق خیلی مهمی میفته. حالا این مسیحی شدن یه قصه است. اتفاق خیلی مهمی که میفته اینی که میده ایشون یک شورایی درست میشه، همه اسقفا و اینا از جاهای مختلف میاد، میده کتابهای مختلفی رو که وجود داشته جمع میکنن، 4 تاش رو انتخاب میکنن، میگن انجیل واقعی اینه. این 4 تا کتاب جمعش با هم دیگه میشه کتاب مقدس، میشه انجیل. بقیه این کتابایی رو که تو این 4 قرن نوشته شدن در تقریر و شرح موعظات مسیح و اینها، همه رو دیگه باید بگذاری کنار. اینا رو جمع کردن با نوشته‌های دیگه، این شد کتاب مقدس. یه کار دیگه‌ای که کردن اون موقع تو اون شورا این بود که نشستن این اسقفایی که از این ور اونور جمع شده بودن، نشستن دور هم بحث کردن و بعد نتیجه گیری کردن که اصلاً مسیحیت چی هست و چی نیست. 400 سال بود که اینا داشتن زندگی می‌کردن، دین داشتن، مسیحی وجود داشت، ولی تعریف نشده بود مفاهیم مسیحیت. عیسی مسیح اصلاً کیه؟ خدا چیه؟ روح القدس چیه؟ این بحثا شکل گرفتن مسیحیت کاتولیک، اون دین اولیه، در قرن 4 بود و در دوره امپراتوری روم. اونجا این خط اصلی رو مشخص کردن و بعد دیگه حالا که خط اصلی مشخص شد میشه گفت که هر کی از این خط بیرونه انحرافیه، بدعت گذاره. چون مذهب کاتولیک، مسیحیت کاتولیک اصلی اساسی این مشخص شد، جهان شمول هم هست، همینه، همینی که هست، چارچوبش همینه دیگه. بیرون از این میشه انحرافی و بدعت گذار. که گفتیم قرن 4. از اون قرن 4 و 5 تا 500 سال بعد، ظرف این 5 قرن، اروپا کم کم مسیحی شد. از قرن 5 تا قرن 10، سالهایی که معروفه به دارک ایج یا اسم کمتر جنجال برانگیزش قرون وسطای آغازین، ارلی میدل ایج، از سقوط امپراتوری روم قرن 5 تا قرن 10. امپراتوری روم همینطوری میره پایین و همزمان با پایین رفتن این مسیحیت داره در اروپا میاد بالا. اولین کشوری که دین رسمیش میشه مسیحیت ارمنستانه در 301 میلادی. آخرین کشورهایی هم که در اروپا مسیحی شدن شمال اروپا هستند، کشورهای بالتیک و اسکاندیناوی و اینها، که قرن دیگه اینا قرن 12، قرن 11 و 12. اینقدر این مسیحیت مهم بود روزگاری در اروپا و شاید از این نظرهای هنوزم هست که میگن این هویت اروپایی اصلا بر اساس مسیحیت شکل گرفته. این هویتی که میگن اینا مردمان، ما مردمان اروپا هستیم، این اساسش بر همین مسیحیت. مخصوصا که خب این در تقابل هم قرار داد اروپا رو با غرب آسیا که مسلمون شده بودن و این در تعریف کردن این هویت اروپایی مهمم بود در همین سالهای بعد از قرن 6 و 7. بعد تصویری هم که ما از مسیحیت امروز داریم رو و تصویری که از مثلا موعظه های مسیح داریم و اینا رو نباید قاطی کنیم با اون تصویری که مسیحیت در اون زمان، در اون تاریخ داشت. موعظه های مسیح پر از رحمت و محبت و اینا بود. الان هم ممکنه که تصویری که ما از مسیحیت داشته باشیم بر پایه همین پیام ها باشه و اشتباه هم نیست. اما داستان مسیحیت در اروپا داستان گل و بلبل و محبت و جشن وحدت نیست و نبوده. داستانی پر از جنگ، پر از خون، مثل بقیه تاریخ اروپا. یک نگاهی هم به اون بکنیم با یادآوری این نکته دوباره که ما اینجا اصلا موضوعمون خود دین و موضوع الهیاتی و معرفتی و هویتی مسیحیان نیست. ما داریم تاریخش رو خیلی مروری و مثل همیشه سطحی، بدون اینکه به عمق بریم نگاه میکنیم. سطحی هم که میگم نه اینکه کار بی‌ارزشیه، کار بی‌ارزشی نیست، ویژگیشه سطحیه، در عمق وارد نمیشه. در عمق وارد شدنش تخصصی میخواد که نداریم. داستان تشکیلات مسیحی چیه؟ داستان اینه که باور مسیحی‌ها این است که حضرت عیسی برای خودش جانشین تعیین کرد. البته اینو باز الان همه مسیحی‌ها قبول ندارن، بهش میرسیم، ولی باور اولیه این بود که پیتر مقدس، سنت پیتر، جانشین مسیح بود.
همین ایشون هم بود که گفتیم مسیحیت رو وارد اروپا کرد، از حواریون مسیح بود و آمد روم و بنیانگذار کلیسای کاتولیک شد. این پاپی که الان در واتیکان میشینه میگه من ادامه همون سلسله هستم که پتروس شروع کرد و اینطوری در نتیجه متصل میشم به حضرت عیسی. اما خب گفتم همه مسیحیای اروپا ما میدونیم اینو قبول ندارن. ما میدونیم همه مسیحیای اروپا اصلا کاتولیک نیستن. 3 دینامینیشن اصلی، 3 شاخه اصلی داره مسیحیت که هر سه اینا الان در اروپا مؤمنینی دارن. کلی هم شاخه های دیگه وجود داره. روی نقشه یه نگاهی بکنیم ببینیم اینا چطوری توزیع شدن در قاره اروپا. از یک استثناهایی مثل ایرلند یا مثلا 3 کشوری در جنوب اروپا که جمعیت مسلمون دارن، از اینا که بگذریم میشه خیلی ساده گفت که شرق اروپا ارتدوکسن، شمال اروپا پروتستانن و بقیه تقریبا اکثریت جمعیتشون کاتولیک هستن. خیلی ساده سازی شده دیگه. شرق ارتدوکس، شمال پروتستان، جنوبم کاتولیک. خیلی البته شاخه های دیگه هست که اونا پیروان کمتری دارن، ولی اصلش این 3 هن. از نظر درصد جمعیتی هم وضعشون یه همچین چیزیه. بیشتریا همچنان کاتولیکن. فرق اینا با هم چیه؟ اینو حالا تو قصه تاریخیش میگیم. اول ارتدوکسا رو بگیم. ارتدوکسا و کاتولیکا چی شد از هم جدا شدن؟ چون اول اینا جدا شدن دیگه. اول همه کاتولیک بودن 10 قرن اول تا قرن 10. بعد قرن 11 ارتدوکس ها جدا شدن. بعد قرن 16 هم پروتستان ها جدا شدن. حالا من تا قبل از تحقیق واسه این ویدیو واقعا خیلی کم میدونستم از این داستان تاریخی، ولی الان یه تصویر خلاصه خوبی دارم. این ویدیو هم برای همینه که اون تصویر ساده ها رو به شما هم بگم. باز یادآوری کنم در مورد همه ویدیوها این هست، در مورد این که موضوع برای بعضی موضوع خیلی مهمیه، بگم که این موضوع پر از ظرافت و دقایقیه که من صلاحیت صحبت دربارش رو ندارم. براش باید رفت سراغ متخصصین و اینها. یه مقدار اصلا تفاوت‌های همین کاتولیک‌ها و ارتدوکس ها تفاوت‌های تخصصی الهیاتیه که من اصلا نمیفهمم. از روی متنش هم بخونم نمیفهمم. اینکه عیسی مسیح خداست یا انسانه، هر کدوم یه جور باور دارن یا هر دوه. و خدا چیه؟ فرق اینا با روح القدس چیه؟ اینا با همدیگه چه جور ارتباطی دارن؟ اینا تفاوت‌های بنیانی الهیاتیه. موضوع مهمی هم هست. به قول تو این کرش کورس میگفتش که فقط موضوع مرگ و زندگی نیست، موضوع مرگ و زندگی ابدیه. برای همین حواسمون باشه خلاصه که از چه سطحی داریم وارد موضوع میشیم. یه سری تفاوت‌های، حالا بجز اون تفاوت‌های الهیاتی و اینا، یه سری تفاوت‌هایی هم دارن که به چشم غیر مسلح هم دیده میشه. بری تو کلیساهاشون. کلیساهای ارتدوکس معمولاً نقاشی‌های رنگی و اینها توش هست. کلیساهای کاتولیک مجسمه‌های قدیسا رو دارن، رنگ کمتر داره توش. تقویماشون میدونیم فرق میکنه، کریسمسشون فرق داره. سلسله مراتب توی کلیسای کاتولیک اینطوریه که عملاً بالا سر همشون همون پاپه که اسقف روم، بیشاپ رومه، ولی ارتدوکس‌ها انگار اینطوری نیست که یکی از اسقف‌ها بر دیگری برتری داشته باشه. ولی این تفاوت‌ها به کنار، چی شد که اصلا ارتدوکس‌ها از کاتولیک‌ها جدا شدن؟ این گفتیم تو قرن 11 بود. ماجراشو باید برگردیم در بستر تاریخ اروپا ببینیم و تاریخ امپراتوری روم. چرا میگیم امپراتوری روم با اینکه امپراتوری روم قرن 5 جمع شده؟ چون امپراتوری روم درسته که جمع شد، ولی در غرب بود که جمع شد. در شرق، در آسیای صغیر، در استانبول امروز امپراتوری بیزانس هنوز هست که اون موقع بهش میگن روم شرقیه و خودشون هم میگن ما ادامه همون امپراتوری روم هستیم. ما هم در ایران بهشون میگیم امپراتوری روم. امروز ولی مورخین اینطوری بهشون نگاه میکنن که میگن اینا امپراتوری بیزانسن. بیزانسیوم همون شهری بود که بعدن شد قسطنطنیه، بعدن شد استانبول. شهر یونانی هم بود. کلیسای ارتدوکس هم کلیسای یونانی. اینا نه تنها قرن 5 نیافتادن، قرن 5 که امپراتوری روم غربی افتاد، اینا نه تنها اون موقع نیافتادن، تا 1000 سال بعدش، تا 10 قرن بعدش هم اینا بودن و حکومت میکردن. امپراتوری بیزانس تا 1000 سال بعدش که عثمانی‌ها اومدن و از قسطنطنیه رو از دستشون گرفتن. جدا شدن ارتدوکس ها از کاتولیک ها گفتیم اتفاقیه که در قرن 11 افتاد. شرق و غرب از هم جدا شدن. کلیسای روم شرقی در استانبول، قسطنطنیه، اعلام استقلال کرد از کلیسای روم که مرکزش در روم بود. جدا شدنی که هم الهیاتی بود هم سیاسی بود. غرب لاتین بود، شرق یونانی بود. غرب در روم بود، شرق در کنستانتینوپل بود، قسطنطنیه، شهر یونانی بود. یکیشون شد مرکزی کلیسای کاتولیک، یکی شد مرکزی کلیسای ارتدوکس. فقط هم جدا نشدن بگی اینا به راه خود رفتن اونا به راه خود، همدیگر رو تکفیر کردن. اونا گفتن اینا باطلن، اینا گفتن اونا کافرن. داستان جالبی هم هست، چون درسته که روم کلیسای مهمتری داشت
از همون اول، به این معنی که اسقف روم در رأس دنیای مسیحیت بود، یک نهاد مقتدری درست کرده بود برای خودش و راهش رو هم پیدا کرده بود. اما از بعد از سقوط امپراتوری روم، خود روم افت کرده بود در مقابل قسطنطنیه. مرکز قدرت سیاسی هم در اروپا دیگه روم نبود. یه امپراتوری روم درست شد بعدن، ولی این امپراتوری مقدس روم هم مرکزش در روم نبود، در حالی که قسطنطنیه مرکزیت سیاسی هم داشت. این در غرب که میگیم بعدن امپراتوری مقدس روم درست شد، اینم تو یه ویدیو دیگه گفتیم مرکز سیاسیش مثلا در آلمان امروز بود، در آخن بود، مشروعیت مذهبیش رو از پاپ روم میگرفت. اتفاقا وقتی هم که در غرب تونست پاپ تکیه بکنه به اون قدرت سیاسی، وقتی متحد تونست بشه در قالب همون امپراتوری مقدس روم، یه خورده‌ای دوباره تونست قدرت بگیره در مقابل کلیسای ارتدوکس قسطنطنیه. اینا هر دو همدیگر رو بدعتگذار میدیدن، هر دو انحرافی میدیدن، خودشون رو مسیحیت واقعی میدیدن. اختلافات دینی، اختلافات سیاسی کارشون کشید به جنگ. بسیار درگیری و تخریب داشتن در طول 4 قرن 5 قرن بعدی، از قرن 11 تا 15 و بعد هم قسطنطنیه اصلا از دست مسیحی‌ها گفتیم خارج شد و مسلمانان عثمانی آمدن و گرفتنش. مرکزیت کلیسای ارتدوکس هم دیگه منتقل شد از استانبول به مسکو. چه سالی؟ 1453 که قبلا هم گفتیم یکی از مهمترین سالهاست در تاریخ حداقل منطقه ما. 1453 سالیه که سلطان محمد فاتح وارد استانبول شد. این پس داستان جدا شدن ارتدوکس هاست از کاتولیکا. زلزله بعدی در دنیای مسیحیت مال یه قرن بعد از فتح استانبوله یا سقوط استانبوله، قرن 16، وقتی که پروتستان ها درست شدن، لوتری ها درست شدن، درست ترشو بخوایم بگیم. اینو دربارش صحبت میکنیم، ولی یه حواسمون هم باشه به روند کلی تاریخ فکر در اروپا دیگه. ما داریم وقتی میگیم قرن 15 قرن 16 داریم وارد قرنهایی میشیم که کم کم عقل بشری داره میاد وسط و دین رو به چالش میکشه در اروپا. همون روندی که بعدا منجر میشه به انقلاب علمی، به روشنگری، انلایتنمنت، به انقلاب صنعتی. اینا تیکه تیکه های پازلی هستن که نهایتاً داستان تمدن غرب رو میسازن. اینو در تاریخ مسیحیت میشه دید با اتفاقی که در این قرن 16 افتاد، با ظهور آقای مارتین لوتر. ظهور مارتین لوتر به وجود آمدن شاخه جدیدی که امروز بهشون میگیم پروتستان ها. کی؟ رسما از 1517، ولی خب در واقع زمینه هاش از مدتی قبل شروع شده بود. این اون فرایندی که بهش میگن اصلاحات دینی، رفورمیشن، بیشتر احتمالاً شاید با این اسم شنیده باشیم، پروتستانتیسم. داستانی که با مارتین لوتر شروع شد در ویتنبرگ آلمان، شهر کوچیکی در آلمان امروز، و با مقیاس اون روز خیلی سریع شمال اروپا رو حداقل در نوردید. اول در اون منطقه، بعد آلمان اون روز یا امپراتوری مقدس روم و بعدم اروپا رو. چی باعث شد که اینقدر سریع پخش بشه؟ تکنولوژی روز، تکنولوژی که تازه آمده بود و خیلی کمک میکرد به انتقال سریع ایده ها، ماشین چاپ. کی هستیم؟ قرن 16. تشکیلات پاپ ظرف چند قرن گذشته نهاد قدرتمندی در روم درست کرده، در رأسش هم کسی میشینی که جانشین مسیح میبینه خودش رو. این یکی از همون چیزهای مهمیه که لوتر آمد زد زیرش و گفت ما قبول نداریم. اصلا مسیح جانشین نداشته. بعد ما کشیش نمیخوایم. هر کسی میتونه کشیش خودش باشه. حرفای مهم لوتر اینا بود. لوتری که خودش مانک بود، خودش روحانی مسیحی بود، جوونی بود، اول حقوق خونده بود، بعد اومده بود تو کلیسا، ولی از وضع کلیسا و از رفتار پاپ و تشکیلات واتیکان شاکی بود. میگفت این تشکیلاتی که درست شده و رشد کرده و خیلی هم تشکیلات نزدیک بود به قدرت دیگه. یه زمانی اصلا پادشاه بودن پاپا، گفتیم پادشاهی پاپا داشتیم ما و پادشاهای قدرتمندی هم بودن. یه زمانی هم شاه نبودن خودشون، ولی تسلطشون روی شاه، روی امپراتور زیاد بود. در قرن 16 که لوتر آمد دیگه فاز اینا اینطوری بود که یه جوری به طبقات بالا نزدیک بودن که میگفتن طبقات بالا به خدا نزدیکترن، چون ما بهشون نزدیکتریم، اونا به ما نزدیکترن، ما هم که به خدا وصلیم، اینا پس بالاترن. بعد بجز درباره این که مسیح کی بوده و چطوری کشته شده و نان و شراب دقیقاً چیه، مثلا پیکر و خون مسیح هست یا نه و فلان، درباره جهان، درباره این که جهان چطوری کار میکنه، هم کلیسای واتیکان ایده هایی داشت. خیلی هم براش مهم بود که همه این رو بپذیرن و کسی زیر سوال نبره اینا رو. کلا کلیسای واتیکان خیلی نظر داشت، درباره همه چی نظر داشت و همه جا بود و انقدر که همه جا بود و در همه کارها بود که خب
بالاخره مقاومت جلوش زیاد میشد. در زندگی مردم خیلی حضور داشت، از تولد و غسل تعمید بود تا ازدواج، تا اعتراف کردنشون، تا در بستر مرگشون. در صحنه اجتماع بود، از اداره یتیمخانه ها تا شفاخانه ها تا سیستم آموزشی، رسیدگی به فقرا. فقط این نبود که مثلا تشکیلات روحانیشون باشه، خیلی کارا دست تشکیلات پاپ بود، تشکیلات واتیکان بود. بعد کتاب مقدس رو هم مردم نمیتونستن بخونن، کشیش باید میخوند، کشیش باید براشون تعریف میکرد که اینجا چی نوشته و منظورش چیه، تفسیر میکرد. اصلا به زبانی نبود که مردم بتونن بفهمن و بخونن. از این گذشته قدرتش که میگیم زیاد بود، بیش از 1/3 همه زمینای اروپا میگن مال کلیسا بود. یعنی همچین قدرت و ثروتی دستش بود. و لوتر هم همینطوری دل خوشی نداشت به خاطر همین قصه هایی که گفتیم، و مثل بعضیای دیگه، یعنی اولین نفری نبود لوتر که صدای اعتراض بلند کرده بود، ولی همینطوری دل خوشی نداشت از این وضع. مثلا میگفت که اینا میگن برای رستگاری ایمان داشتن کافی نیست، باید یه کارایی هم بکنی. ایمان و عمل صالح لازمه. فکر کنم مثلا تقریبا میشه گفت عمل صالح، نمیدونم، faith and good work لازمه، هم faith هم good work. و اون good work یه چیزی بود که باعث اختلاف بود. پاپ ها از این تفسیرای تازه و جالبی داشتن، حالا میگم جلوتر. ولی یه بار اون چیزی که میگن جرقه قصه بود این بود که یه بار دید لوتر که این پاپ یه کسی رو فرستاده شهرشون برای مغفرت فروشی. این یه برنامه‌ای بود که اون موقع کلیسای کاتولیک داشت، خیلی هم بیزنس مدل جالبی داشت. به مردم میگفتن که این درگذشتگان شما، اینا در عالم برزخ معطلن، اینا در زمین گناه کردن، نمیتونن برن بهشت، تو عالم برزخن، اونجا روحشون در عذابه. شما میتونید اینا رو از عذاب در بیارید، میتونید نجاتشون بدید. چطوری؟ پول بدید، برای اینها مغفرت بخرید، آمرزش بخرید. شما به ما پول بدین، ما به شما بلیت تضمینی میدیم که اینا از برزخ میان بیرون میرن بهشت. حیف نیست پدر و مادرت رو در عذاب میذاری روحشون اونجا بمونه، با یه مبلغ کمی میتونی برای همیشه رستگارش کنی. صدای ناله هاشو نمیشنوی، بیا این کاغذو بخر، این بلیتو بخر، تضمین بهشت. این کسب و کار مغفرت فروشی درآمدزایی خیلی خوبی داشت برای کلیسای واتیکان که پول لازم داشت برای پروژه های ساخت و سازش، برای پروژه های نقاشی و هنری واتیکان و اینایی که امروز میبینیم خیلی هم قشنگ لذت میبریم. اینا پولش یه بخش زیادیش همینطوری آمد. لوتر پرچم مخالفت علیه پاپ برداشت و هم حالا اون قصه های قبلی که گفتیم، هم دیگه این قصه مغفرت فروشی. یه روزی میگن بلند شد، اینطوری که معروفه، یه بیانیه‌ای نوشت در 95 بند و اینو میخ کرد به در کلیسای خودشون. کلی از موضوعاش تخصصیه، موضوع تخصصی خودشونه. یه مقداریش هم مثلا اعتراض مستقیم به همین وضعیت پاپ و کلیسای کاتولیک و اینکه اینا میگن ما واسطه بین مردم و خدا هستیم. اینا میگن اگه مؤمن واقعی میخوای باشی باید کار خوب بکنی، گود ورک بکنی، از جمله باید بیای از راه ما، از مسیر ما بری و به ما پول بدی. لوتر میگفت نه، برای رستگاری ایمان لازمه و همون ایمان هم کافیه. این چیزایی که شما میگید گود ورک، نماز و دعا و روزه و اینا نمیتونه اصلا ما رو به رستگاری برسونه. سولا فیده، فقط ایمان. این حرف لوتر خیلی سریع پخش شد به خاطر همون قصه اختراع ماشین چاپ که گفتم و عده زیادی باهاش همدل شدن. همین بیانیه لوتر رو چاپ کردن، پخش شد، 2000 نسخه ازش در اروپا چرخید و اینطوری به قول کلیسای واتیکان فتنه شروع شد. فتنه بزرگی هم بود. اساس واتیکان رو داشت میبرد زیر سوال، چون لوتر اومده بود میگفت ما کشیش نمیخوایم، هر کسی کشیش خودشه، هر کسی میتونه وصل بشه به خدا، کشیش لازم نیست، تشکیلات لازم نیست. واکنش واتیکان هم بود که این فرقه انحرافیه، این بدعت. اینا هم از این ور میگفتن اصلا کی گفته پاپ جانشین مسیحه؟ کی گفته فقط شما میتونید بگید منظور خدا چیه از این چیزی که اینجا نوشته؟ کشیش هم که مثل بقیه نگاه میکنه، میفهمه، بقیه هم میتونن نگاه کنن، بخونن، بفهمن دیگه. همین کتاب بسه. مخصوصا فقرا که فشار روشون بیشتر بود، بیشتر هم هوادار ایده لوتر شدن. بالاخره گفتم کلیسای واتیکان فازش این بود که اشراف و اینا به خدا نزدیکترن تا فقرا و خب این برای مردم عادی حرف جالبی نبود. البته اونایی که جذب شدن همه فقرا نبودن. یک تعدادی از آدمای قدرتمند، آدمای بهره مندم، هرچند بیشترشون با واتیکان بودن، اما تعدادی از اینا هم در همون آلمان امروز طرفدار لوتر شدن، پناهش دادن. فرار کرده بود، تحت تعقیب بود، قایمش کردن. بعد در اون دوران فرار نوشت و بیشتر نوشت. 100 جلد کتاب
میگفتن نوشت. بعد برخلاف تعلیمات مسیحی که میگفت کشیشا ازدواج نباید بکنن، رفت ازدواج کرد. این خودش خیلی مسئله بود. یکی از همفکران نزدیکش، کسایی که همفکرش بود، گفت که با این کار، اونم در این برهه حساس کنونی که آلمان بیش از هر وقت دیگری آلمانیا بهش نیاز دارن، لوتر خودش رو و شهرتش رو خراب کرد. ولی این کارو کرد، ازدواج کرد. یا یک کار بسیار مهم و اثرگذار دیگری که کرد، انجیل رو برداشت به زبان آلمانی ترجمه کرد، به آلمانی اون روزی که مردم میتونستن بخونن بفهمن. انجیل ممنوع بود، اصلا به جز به لاتین و یونانی خوندنش ممنوع بود، ولی این کارو کرد. این هم گناه نابخشودنی بود از نظر کلیسا، به خاطرش میسوزوندن آدما رو، زنده میسوزوندن کسی رو که این کارو بکنه. ولی این کارو کرد. صدها هزار نسخه از این انجیل آلمانی، انجیل لوتر، چاپ شد و آمد دست مردم و این شد که دیگه دعوا خیلی بالا گرفت. این دیگه فقط یک اختلاف مذهبی نبود، این بهش میگن اصلاحات، رفورمیشن. و وقتی داشت میگفت همه میتونن بخونن حرف خدا رو، همه میتونن بفهمن، این خب از اون ور یه دعوتی هم هست برای باسواد شدن. بعد اینو تو اون مقطع زمانی ببینیم، بذاریم کنار اینکه دستگاه چاپ هم آمده، کل این کار خوندن و سواد و دانش و اینا داره در دسترس آدمای بیشتری قرار میگیره. سواد میشه یه راهی برای ایمان. بر همین اینا تغییرات بزرگیه که در اثر یا حداقل همزمان با این اصلاحات و رفورمیشن اتفاق میفته. بعد شکل شورش اجتماعی هم به خودش گرفت. پروتستان بودن، اینا اعتراض میکردن. پروتست یک بخشی از هویتشون بود و موند. در جنوب آلمان دهقانها به اعتراض قیام کردند، شورش‌های اجتماعی شکل گرفت، انقلاب اجتماعی شد. یه جاهایی رفت حرکت که لوتر خودشو بعد ازش جدا کرد. انقلاب بزرگی بود و البته شدیداً هم سرکوب شد. شدید سرکوبش کردن. منتها بعداً در همون امپراتوری مقدس روم که در واقع یه امپراتوری بود ولی یک امپراتوری نبود، تیکه تیکه بود، یه مجموعه بزرگی بود از دولت‌های محلی، دولت شهرهای کوچیک، 37 تا 39 تا اگه اشتباه نکنم مثلا دولت شهر تو اون موقع. بعضی از همینا که همه خب کاتولیک بودن، همه در پیوند با روم بودن قبلش، بعضی از اینا شروع کردن پروتستان شدن. حاکمشون، شاهشون از کلیسای روم برید. این میتونست کاملا هم انگیزه سیاسی داشته باشه، چون تا قبلش داشتن قدرت رو شریک میشدن با کلیسا. بعد دیدن حالا یه فضایی که ما میتونیم قدرت رو بر خودمون داشته باشیم، به کسی هم جواب پس ندیم. تو اروپایی که گفتیم 1/3 زمینا مال کلیسای رومه، طرف وقتی میبره از کلیسای روم، زمینا مال خودش میشه، مالیاتا همه تو جیب خودش میره. بعد ممکنه بتونه موروثی کنه حکومت رو اینجا توی این ایالت خودش، که بعضیاشون همینطوری کردن. مثل پروس همینطوری درست شد، اونجایی پروسی که بعدن اومد و آلمان رو هم گرفت. بر همین رفورمیشن یک موضوع کاملا سیاسی هم شد از همون قرن 16 و نقش لوتر رو هم در تاریخ اروپا و تاریخ آلمان بعضیا از این نقش مذهبی هم بزرگتر میبینن. تاریخ آلمان رو وقتی میخونی گاهی میگن که مارتین لوتر پدر ملیگرایی آلمانیه. آلمانی که ملیگرایی آلمانی مال کیه؟ ما گفتیم لوتر مال قرن 16 1550 اینا. آلمان نیمه دوم قرن 19 که اصلا کشور میشه. ملیگرایی آلمانی تو قرن 19 که اوج میگیره. اما آلمانی‌ها اونجا بودن، مردمان جرمن داشتیم قرنها قبل از اینکه جرمنی داشته باشیم. در امپراتوری مقدس روم بودن، قبلترش در حکومت‌های دیگه بودن، یه زمانی در خود امپراتوری روم بودن و اینا. خلاصه این ناآرامی‌های سیاسی هم پیدا شده بود. موضوع لوتر و اثرش روی این ملیگرایی آلمانی که میگیم، اینم موضوع حساسیه، موضوع مهمیه ولی موضوع حساسی هم هست. از جمله به خاطر اینکه لوتر مخصوصا در نوشته‌های مؤخرترش حرفای ضد یهودی زیادی هم زد که یهودی‌ها رو رد کنیم برن، سیناگوگ‌ها رو آتیش بزنیم. برای همین میگن لوتر رو مسئول این ریتوریک ضد یهودی در آلمان هم میدونن. هرچند میگم لوتر قرن 16 و این مسئله‌ایه که صدای ویرانگرش حداقل 400 سال بعد داره در میاد. ولی خلاصه از این نظر هم موضوع حساس و موضوع مهمیه. از این قصه ولی اینجا بگذریم، حتما به این قصه بعداً برمیگردیم. ما الان داریم ولی داستان مسیحیت رو در اروپا میگیم و خلاصه قصه‌مون تا اینجا اینه که بعد از جدا شدن پروتستان ها از کاتولیک ها، مدت ها بین اینا هم درگیری و دعوا بود. همونطوری که بین ارتدوکس ها و کاتولیک ها بود، حالا بین کاتولیک ها و پروتستان ها بود. دعوای خونین، خونریزی های بسیار در قرن 16 و 17 و 18. جنگ‌های 30 ساله‌ای که قبلا ازش صحبت کردیم و با صلح وستفالیا تمام شد، بزرگش بود. به جز اون کلی جنگ‌های کوچیک و بزرگ دیگه هم در جاهای مختلف اروپا بود.
و البته فقط هم این به صورت خشونت‌های دینی و اینها در نیامد و به صورت جنگ‌های سیاسی اینطوری در نیامد. کلیسای کاتولیک روم درباره اینکه جهان چطوری کار میکنه هم نظرات سفتی داشت و نه حاضر بود از اینا کوتاه بیاد، نه اجازه میداد کسی چیزی در مخالفت با اینا بگه. دوران تاریک بعدی در تاریخ مسیحیت در اروپا دوران تفتیش عقاید، یه دوران طولانی نبرد علم و دینه. توش کلیسا یه لیستی داره، لیست کتاب‌های ممنوعه از موضوعات مربوط به دین و مسیحیت توش هست تا نجوم. این همون جاییه که داستان‌های معروف کوپرنیک رو داریم، گالیله رو داریم که نمیپذیره کلیسا ایده‌های جدیدی رو که اینها دارن در توضیح جهان نمیپذیره و اون بلاها رو سر اینا میاره که حالا داستانش رو شنیدیم. تا اینکه تبعات این قصه انقدر بزرگ میشه، انقدر گسترده میشه، نیاز به فکرهای تازه پیدا میشه و جوابم نمیتونه بده به کلیسا و این درگیری‌ها هم دیگه بعد از 3 قرن به جای میرسه. اینا میرسن به یه نقطه‌ای که کم کم به این نتیجه میرسن باید دست از کشتن هم بردارن و همزمان هم میگم اینا با تحولات فکری در اروپا عقل راه جدیدی باز میکنه در برابر دین و این میشه روندی که بعداً میشه روشنگری و انقلاب علمی. مسئله بین کاتولیکا و پروتستانا البته حلش خیلی بیش از این حرفا طول میکشه. کمتر از 100 سال پیشه که کلیسای واتیکان رسما میپذیره که پروتستان ها هم مسیحی هستن، اینا کافر نیستن، بدعتگذار نیستن. الهیاتش رو آپدیت کرد کلیسای کاتولیک دهه 1960 بروز کرد در زمینه‌های مختلف، از جمله نگاه و رابطه‌شون به بقیه دین‌ها، به مسلمونا و به بقیه مسیحی‌ها. این چیزی که درباره رفورمیشن و لوتر و اینا گفتیم، این دیگه خیلی خلاصه اون اتفاق تاریخیه که به عنوان نقطه عطف تاریخ مسیحیت میشناسنش الان دیگه، که پروتستان‌ها رو از کاتولیک جدا کرد. لوتر بدعتگذار شد، انحرافی شد به بیان کلیسای کاتولیک، باورهایی پیدا کرد بر علیه پاپ و تشکیلات واتیکان، زیر سوال برد پاپو، گناهی که براش زنده آدم میسوزوندن و این شاخه جدید، دینامینیشن جدید درست شد. بعد در طول دوران البته بسیار شاخه ها و فرقه های دیگری هم آمدن، مخصوصا توی پروتستان ها اینطوریه که هر کسی میتونه توش کلیسایی بنا کنه. یه جوهر حرف لوتر یه خورده این بود دیگه، هر کسی میتونه کشیش بشه. خیلی به ایده های جدید پروتستان ها بازتر هستن. الان میبینید وقتی مثلا یه چیزی مثل همجنسگرایی میاد و دین میخواد رابطه‌شو با این دوباره بر اساس امروز تنظیم کنه، پروتستان ها اون جلو هستن و زودتر از کاتولیک ها میپذیرن. این یه چیزی که حتما اگه یه خورده‌ای دنبال کنیم اخبار اینا رو میبینیم و متوجه میشیم. به جز اینا البته ما کلی هم مذاهب نیو ایج مسیحی داریم دیگه، آیین‌های جدید و شاخه‌های جدید و البته کاتولیکا همچنان میگن که تفسیر در انحصار کشیش هاست، کلیسا داشتن و اینا اینطوری نیست هر کسی بتونه کلیسا داشته باشه و محافظه‌کارتر هم هستن در پذیرفتن ایده های جدید. ساختارشون از این نظر کندتر حرکت میکنه، تغییر میکنه، بروز میکنه ایده های خودش رو، ولی خب خیلی کندتر از پروتستان ها. این خوندن و کنجکاوی درباره تاریخ مسیحیت از اون چیزاییه که من تازه بهش کنجکاوتر شدم، هم به خاطر اینکه دارم تاریخ اروپا رو یاد میگیرم و تاریخ مسیحیت یه بخش مهمی از تاریخ اروپا است و البته اینطوری که فهمیدم تاریخ اروپا هم بخش مهمی از تاریخ مسیحیت، یعنی اصلا دین یه بخشش همین تاریخشه و بر همین اصلا میخوای بفهمی چی به چیه یه خوردم با تاریخشو بدونی، چون در دل همین تاریخ کامل شده دیگه مسیحیت. و هم از این نظر که به نظر میرسه که برای نهاد مذهب در ایران هم داره اتفاق مهم و تاریخی میفته، میبینیم جلوی چشم ما داره این اتفاق میفته و من فکر میکنم یه بخشی از، بر خودم اینطوری فکر میکنم که یه بخشی از آماده شدن برای آینده، که اون کاری هم هست که ما سعی داریم میکنیم که انجام بدیم با این ویدیوهای جدیدمون، اینه که ببینیم حالا که این تغییر رو داریم در جامعه ایران میبینیم به وضوح دیگه، الان داریم میبینیم، یه خورده نگاه کنیم ببینیم بقیه دنیا رابطهشون رو با نهاد دین چطوری تنظیم کردن. نه اینکه الانشون دقیقاً چطوره که اونم موضوع خیلی مهمیه، ولی سیر تنظیم این رابطه چی بوده، تاریخش چی بوده، داستانش چی بوده. برای یکی مثل من که هیچی نمیدونسته، یک مطالعه کوتاه غیر عمیق و خیلی غیر تخصصی میتونه خیلی زیاد بکنه دانشم رو، چیزایی که میدونم رو خیلی زیاد بکنه. این ویدیو هم یه مروریه روی اون چیزایی که من تازه یاد گرفتم درباره مذهب، درباره مسیحیت در اروپا و کمی هم تاریخ مسیحیت در اروپا. خیلی ممنون که دیدید، امیدوارم چیز اشتباهی توش نباشه. اگر بود و شما متخصص هستید و بهتر میدونید حتما در کامنت ها بگید که ما هم یاد بگیریم. من علی بندری هستم و این ویدیو در کانال یوتیوب بی پلاس منتشر میشه.